با درودی دوباره خدمت یکایک که شما خوبان و نازنینان، با سپاس از همه مهر شما نازنینان به تلویزیون میهن و خصوصا به برنامه خوب آقای دکتر کاظم ودیعی و از تلفن ها و ایمیل های پر مهر شما نهایت سپاس دارم و مطمئن باشید که این مطالب رو در حقیقت ما همه رو ثبت میکنیم و درج میشود و ممنونم از همه مهرتون. مثل هر جمعه در طی این سالهای طولانی میریم خدمت آقای دکتر ودیعی نازنین و میپرسیم که این داستان چیست. ما ظرف دو روز گذشته، یعنی دیروز و امروز، راجع به وضعیت این از مقاله آقای دستمالچی استفاده کردیم و توضیح داد که دستمالچی که وضعیت وهابیون کیان، اینها کدامن، ولایت فقیه ها کی هستن، اینا چه اختلافات دیرینه ای با همدیگه دارن. ما میدونیم که حتی این رابطه ایران و عربستان تو سالهای زود 1940 و اون موقع ها هم یک بار ایران و عربستان قطع رابطه کردن به خاطر اینکه یه ایرانی رو تو اونجا گردن زده بودن و اینا قطع رابطه کردن، و تو دوره خمینی هم. ولی دوران محمد رضا شاه میدونیم که ایران از یک اعتبار ویژه برخوردار بود و همه اینا در منطقه و اینا در مقابل محمد رضا شاه واقعا سر تعظیم فرود می آوردن و ملت ایران احترام ویژه‌ای داشت. اما اتفاقی که افتاد و این اتفاقی که بالاخره شک گرفته یه پیش‌زمینه داره و اونی که آقای ودیعی همیشه راجع به این که اینا چه سگونه سرمایه گذاری کردن سعودی ها و مساجد مختلف رو درست کردن، القاعده رو درست کردن، اینو درست کردن، اونو درست کردن، و داعش که این وسط سرکشید و قد بلند کرد، داستان رو یه شکل دیگه ای در حقیقت به خودش داد. امروز از آقای ودیعی میپرسیم که نقش داعش در این اتفاقاتی که برایند اون برکشیده شدن داعش است، اینکه داعشی سر کشیده است و ادعای حکومت اسلامی میکنه و میگه که ما میخوایم بریم اونجا و کعبه رو پس بگیریم، در حقیقت داعش هم مدعی چنین حکومتی است. بپرسیم از آقای ودیعی که چی ماجرا چیست، نقش داعش در رو شدن در حقیقت دست سعودی و ایران، و اینکه راجعش بشه امروز حرف بزنیم. آقای دکتر، من به شما درود میفرستم، خوشحال میشم اگر پرسشم مفهوم بوده باشه، مطالب شما رو در این زمینه بشنویم و بدانیم که نقش داعش در این میان چه بوده است. بفرمایید. سلام به آقای بهوانی سیگرامی، سلام به شنوندگان محترم. من به یقین دارم که بسیاری از شما، شاید همه شما، در جریان این کشتار اخیر عربستان سعودی هست. اکثر عملهاش هم در ایران میدونید، در کشورهای دیگه میدونید، قبل رابطه رو میدونید. ما به دو قطب توجه کنیم در اینجا. یعنی یک تحلیل قدری عمیق‌تر، تار و پود قضیه رو ببینیم. یکی از دو قطب غربه. اگه یه سرباز امریکایی در افغانستان کشته بشه یا یکی از سران درجه سه مثلا طالبان در یک گوشه در قندهار از بین بره، جرائد بلافاصله تمام جرائد جهان را جوش هست کنه، اول در امریکا. اگر در مورد ایران یک عمل خلاف حقوق بشر صورت بگیره به دلیل اینکه ایران در یه مرحله آزمایش تحت کنترل به خاطر قرارداد وین، بلافاصله تمام جرائد در رسانه ها می نویسه. نگاه کنید به تاریخ عکس العمل های غرب، 48 ساعت اول هیچ نگفته.
48 ساعت دوم با احتیاط اخباری رو منتشر کرد. در کل نه اعتماد کرده از عربستان و نه در رسانه ها دارم میگم اعتماد کرده از ایران. در زیر نمایندگاری فرستادن به همه جا که لطفا کم دود بکشید که ندارید کار چیز بشه. و این در راستای مسائل اقتصادی ایران و عربستان هم هست غیر از مسئله داعش. این دور اتفاق که نگاه کنیم میبینید که این وسط یه کسی صداش از همه بلندتره، این صدای داعش. سال هاست الان تقریبا حدود 2.5 سال که من بیش از 15 مقاله و شاید 5-6 گفتار داشت با شما داشتم درباره اینکه عربستان چجور کشوریست. عربستان یک کشور خاندانی است، یک کشوری است که از لحاظ جامعه شناسی با سیستم کلانیزم قبیله ای اداره میشه و در داخل این قبایل در قرن گذشته از لحاظ جامعه شناسی ما در ایران داشتیم یک اصل هست و اونی که هر شاخه از یک قبیله وقتی قدرت بگیره دیگر شاخه ها ازش تبعیت بکنن. مثلا اگر خواهد این قشقایی رو بگیرید وقتی در شوری ها قدرت بگیرن در شوری ها قشقایی ها خود به خود به اونها تبعیت بکنن. خود قشقایی ها وقتی یکی از شاخه ها بوده ایراتی که از قفازی اومدن به ایران در قبایل و طبایت و شعب مردمی که بعدها اسم شد ملل نهل در عربستان هم همین حالت بوده ولی عمیق‌تر. در مورد خاندان سعودی وقتی که وهابیز راه افتاد و رفت تا خلیج فارس نزده که خلیج فارس رو گرفت و دین وهابی را افتاد ابن سعود اولی که رئیس قبیله سعود بود در نجد باهاش یک قراردادی بست، یعنی ابن سعود شکستش داد و بعد گفت با هم ائتلاف کرد گفت دین از من دنیا از تو. به قول قدیمی ها در ایران میگن کمرش رو بست. در عربستان یک قانون هست که میگوید این سلسله که هست مملکت عربستان مال اونه، نه اینکه ایشان پادشاهن. پادشاه با ملک فرق میکنه، کشور با مملکت فرق میکنه معناش. اینها خودشون مالک میدونن در اینجا و میگوید هر کس کسی حق داره به سلطنت برسه که از نطفه مستقیم من آمده باشه. این قانون سلسله سعودی است و بعد طوایف کوچک از زمانی که انگلیس ها مستقر شدن بعد سقوط عثمانی مستقر شدن در مستعمرات سابق عثمانی اینها آمدن طوایف هم شدن اون عمرایی که ولایت میکنید در نقاط مختلف هستن. به عنوان مثال بحرین که تاریخ مشترک با ایران داشت از خودش میتونست امیر داشته باشه. احزابی بودن، پیشواهایی بودن، نه از عربستان یه امیر فرستادن اونجا رو اداره کنه. بنابراین من سال هست دارم گفت که عربستان یه سیستمی داره که فقط این نیست که به خانم‌ها اجازه مثلا رانندگی بده یا نمیده. مساوات بین سنی و شیعه وجود نداره. سنی ها حنفی و ملکی و دیگر شاخهای متعدد این مکاتب مختلف و کاری نداره که ما وهابی هستیم که شاخهشون هم میگن ما سلفی هستیم. اینها به موازات هم همه شون هم طرفدار اسلام ناب هم. خب توجه داشته باشید اوائل انقلاب در ایران اسلام ناب محمدی رو که این میگفتن اسلام ناب محمدی کدامه؟
اسلام ناب محمدی به دست جرأت نمی کنن بگن خیلی ها به ظرف قاطع اسلامش محمد در مکه پیاده کرده نه در مدینه. در مکه آیاتی داریم به نام آیات مکی در قرآن، این در مکه نازل شده به قول خودشون. این آیات از طرف شخصی است که فلسفه ادیان مختلف رو می‌درسته. بعدن به هر حال هر چه گفته در اون زمان رو در بخاری و عدالت هست و نفی بت‌پرستی. وقتی ایشان رفت به مدینه، بردنش به مدینه، در حقیقت مجبور شده اسکوشتر هجرت، ولی هجرت شده مثل هجرت آقای خمینی، مثل هجرت بنده و شماست که به زور مجبور شدیم. ایشان به فشار سران قبائلی که در مکه بودن مجبور شد مکه رو بتره، برای که میدان عمل بهش نمیدادن، برای که منافع اقتصادی بود. منافع اقتصادی ایلات عرب بر سر عبور دادن کاروان ها از دریای میانه به بصره و به خلیج فارس، یا از اون طرف به سمت گوشش میرفت به سمت هندوستان. این کنتراکچی های بزرگ کاروان ها رؤسای قبائل بودن. و بعد سرزمین توسعه یوکان خشک است و انسان خشن بیابانگرد به وجود میاره، بیش از اون خوشی که ما در ایران در کبیر خودمون داریم. و این انسان غریزش قویه و این انسان تنده. بنابراین سران قبیله که مظهر طبقه اشراف این قبائل بودن با خشنترین وضع سیستم قبیله خودشون اداره میکردن. محمد وقتی که رفت مدینه با اینها طرف شد، با اینها کنار آمد، جنگید یکی دوباره، ولی جنگی بود که یه قبیله با محمد میکردد علیه یه قبیله دیگه، برای مسائل اقتصادی اون زمان بوده. وارد جزئیات دنگه خواستم بگویم که وقتی که میگفتن اسلام نام محبتی، مراد اسلام آیات که در مکه. در مدینه چون مسئله اقتصادی بود و جنگ بین قبائل، محمد ناگزیر بود که بگوید و گفته که خداوند شما رو به شعب و طوایف و قبائل آفرید. یعنی مهر میزند قرآن بر جامعه شناسی قبیلوی موجود و اون رو میبره تو قرآن. وقتی میبره تو قرآن، هر قبیله ریشه قرآنی پیدا میکنه. اما چه کسی قرآن رو تدوین کرد؟ محمد که نکرد، محمد حرفایی زد. در دوره عثمان بود که قرآن رو جمع آوری کردن. نگاه کنید به تاریخ هایی که در دستتون هست. ابوبکر خوشنام بود، پدرزن محمد بود. عثمان بدنام بود، ضعیف بود، بد اداره کرد و تمام امتیازات داد به همین سران قبایل. و برای که فرهنگ قبیلوی رو جا بیاندازن، دعوت کردن از کسانی که قرآن رو بنویسن و قرآن رو نوشتن و خشونت رفت، فرهنگ عربی رفت توی قرآن. و دیگه دنبالش رو میدونید که حداقل کلمه که تکراری سیادی اختلوه، کشتن، از اونجا آمد. این از یه روزی، حالا من عمرمو کردم، خواهید دید دنیا به سمت رفورم اسلامی میره، رفورم اسلامی میره، یعنی اصلاحاتی در چی صورت، تا که در مسیحیت شد، در خیلی دیر ادیان دیگه شد. این اسلام خشن، اسلامی که با خونسردی کامل آدم رو میکشه، اسلامی که در قرآن نوشته شده که وقتی شخص به دنیا میاد ذاتن خدا پرسته،
خب پس وقتی خدا پرسته این بدنی که من دارم متعلق به کسی است که بنده خدا هست، ولی وقتی من یک کمی یعنی 4 تا گوسفند به دزدم دست رو قطع میکنم، شما دست من قطع کنید صاحب این دست نیستی، کسی دیگه اینه به من داده. بگذاری خود از حقوق بشر و اینجور چیزا. مسئله اینه که کشتن جز تار و پود فرهنگ عربی قبیله ایست. بنابراین تعجب بودی که امروز داعش رو کشه، در داستانهایی که مربوط به ایران داریم در زمانی که عباسیان بودن، در زمانی که بغداد مرکز امپراتوری اسلام بوده، نگاه میکنید در اونجا ما بسیار سلسله ها در ایران داشتیم که فرمان رو از خلیفه میگرفتن، از خلیفه بغداد میگرفتن و بعد امور داخلی رو اداره میکردن، یه باج هم به چیز میدادن، ولی در توسعه سرزمین های اسلامی آزاد بودن. مثلا غزنویان میرفتن هند رو میگرفتن برمیگشتن، خلیفه بهشون میدون میداد خیلی خوب کاری کردید. او یه 10% هم میفرستاد اون خریده از اون چاپیدن ها 10% هم میداد به اونشون. این نظام وقتی نگاه بکنید مردمی که تحت تاثیر دین که میاد به سرزمین دیگه نمیتونست مثل عربستان اجرا بشه. مثال سادش اینه که اونها کشاورزی نداشتن، وقتی اونها در کشاورزی بودن نمیدونستن چی بنویسن، فقط در دوره طاهریان بود که ارشاد و زراعه نوشته شد برای که به اینا میگن آقا قوانین کشت چیه، کشت و زراعه. پس باید باز چیز کنید. حالا اعراب که رفتن، مغول ها آمدن، مغول ها اعراب نابود کردن، هولاکو خان خلیفه رو نمدبار کرد، باز گفت خواست بگه من مثل شما خشنم ولی اسلام رو هم قبول دارم. تمام دستگاه و نظام های خلیفه رو که نگاه میکنید، نگاه کنید ببینید چند وزیر نخبه در ایران به همین دلایل به دار آویخته شده، از بهترین بودن یا ترور شدن به وسیله افراطیون یا کشته شدن. نگاه کنید که چند عارف در جگت بگرید که دنبال اسلام آفی بودن، آفی عفت کننده، چجوری اینها رو نابود کردن. اینها داستان طولانی است. من خواستم بگویم که اون چیزی که در داعش میگذره برای سر بریدن آدم ها، در مقابل اون چیزی که در عربستان گذشته در طول دهه ها، خیلی مهمتر از اون نیست. شما یادتون نیست ولی وقتی من جوان بودم یه نفر به نام ابوطالب یزدی در یک رفت به حج و در اونجا سرگیجه پیدا کرد، افتاد و کمی استفراغ کرد، بردن کشتنش، از خانه مکه بردنش بیرون و کشتنش که جسارت شده. هر چه که دولت ایران به موقع اقدام کرد که آقا این مریض شده افتاده، آفتاب تو سرش خورده، انجام شد. امروز هم به دستور ملک سلمان همین کار رو کردن، ولی این بار سیاسی است. یه بوی مختصری از فرقه شیعه و سنی درش هست. چرا؟ برای که دولت عربستان سعودی معتقده در حال حاضر از زمانی که عبدالله رفت ابن سلمان آمده، معتقده که امریکایی ما راحت کردن، امریکایی ایران رو نواختند و ما رو ول کردن، ما در چنگ شیعیان هستیم. استدلال میکنن که شما عراق رو گرفتید دادید دست شیعیان، شیعیان با ایران بودن، ایران آیت الله سیستانی رام کرد با خودشون. از اون طرف نفوذ شیعیان در سوریه، در لبنان، در یمن، در پاکستان، در خیلی جای دیگه با کمک ایران. میگه اینها علیه منن. خوب توجه کنید، توسعه نفوذ شیعه در دنیا علیه عربستان سعودی نیست، برای قدرت ایرانه، قدرت ایران چیز بلای فقیه. اما
چرا عربستان این رو میگه؟ برای که با شیعه ذاتن مخالف هم اینکه تر مسئله شیعه ابداع ایرانی ها هست. چرا ایرانی ها ابداع کردن؟ برای که مقابل عثمان بیستن. اگر تلاش دوره صفویه نبود به وسیله شیعیون، عثمانی خورده بود. تازه عثمانی قبل که صفویه بیاد کن تا همدان مال اینجا بود، در دستش بود. بنابراین ایرانی ها استفاده سیاسی از مذهب شیعه کردن، ولی چون ذاتن ما ایرانی ها یک دلخوری وسیع داریم از حمله عرب، تنها حمله است که زبان ما را عوض کرد، دین ما را عوض کرد، رفتار ما را عوض کرد، خشونت را صادر کرد به ایران، در نتیجه همیشه یک در هر ایرانی که باش حرف بزنید همیشه یک ترمزی داره در قبار دوست داشتن عربستان. در دوره پهلوی دیپلماسی ایران اساسش این بود که با تمام کشورهای مجاور ما رابطه حسن مجاورت داشته باشیم، و این در این دوره شاهد خاطرات آقای زاهدی به نظر من که بهتری شاهد هست همیشه کسار دیگر بیشتر داری ایشون هم نزدی که ما با عرب اختلاف داشتیم، برای که کشور متجدد مطالعه ما تقریبا نیمه لایک عمل میکرد و چون عمل میکرد به نتیجه خشونت دینی دیده نمیشد، رعفت دینی بود، امامزاده ها محترم بودن، ناجورترین آدم ها وقتی از جلوی امامزاده رد میشد تعظیم میشد، ادب میشد، رد میشد، بعد هم ممکن بود خدا رو دوست داشته باشه ولی ظاهر رو حفظ میکرد، مملکت خشونت چیزی نداشت. عربستان که ذاتن با تشیع مخالفه و ایران رو باید زیر دست خودش میداشته از زمان عمر، چون میدونید در زمان عمر وقتی که اون هرمز رفت به پیش شکست خوردن ایرانی ها در چیز جنگ آخری که کردن، سعد بن وقاص آمد و گفت خلیفه میخواد تو رو ببینه، بردنش. خلیفه عمر بهش گفت که چطور شد که تو شکست خوردی؟ گفت من از راه آمدم خستم، ظرف آبی به من بدید. عمر گفت آب یارو چی خورد؟ آبو که آوردن گره به دستش شروع کردن به حرف زدن، گفت چرا آبو نمی نوشی؟ گفت من آب رو نمیتونم بنوشم، میترسم، بیم دارم از اینکه در حینی که آب بنوشم تو منو بکشی، یعنی من به تو اعتماد ندارم. چرا؟ برای که عمر گفته بود که من از خون ایرانی ها جوی خون روان خواهد کرد و بلخواه کردن. اونجا عمر میگه مردم باهوشی که این سرباز نماینده او هست فقط وقت ازشون برگشته که شکست خوردن، بگره غیر ممکنه شکست بخورن. این گروه ایرانی اون پیشرفتگی که به نسبت عرب داشت، اون نفوذی که در حجاز داشت، اون در یمن امروز حتی، این نفوذی که در بین النهرین داشتن، اینها نفی شدنی نیست. و اعراب وقتی که ایرانی گرفتن و قرنها هم خلافا بر ایران به حال خیلی مستقیم حکومت کردن، اینها تحمل ندارن. صدام حسین به یاد بیارید که وقتی میخواست که فوت ادابر بالای دار آخرین جملاتش بود که از فارس ها بترسید. بنابراین ما یک بعد دشمنی بین عربستان و ایران، بعد تاریخی، بعد هویت ایرانی است. هویت ایرانی رو غربی ها بد فهمیدن، گفتن ناسیونالیسم در دوره گذشته، و بعد گفتن ناسیونالیسم میره سرانجام میشه ایتلر. یکی از مزخرفترین سخنانی که در غرب رایج شد همینه، ناسیونالیسم ایرانی فاشیسم نیست، راسیسم نیست. این اشتباهه و خیلی از ایرانی ها از کلمه ناسیونالیسم ترسیدن در همین سالهای بعد انقلاب که مبادا این رو به صورت مثلا غرب فلان اداره سیاسی اطلاعات فلان به صورت ناسیونالیسم سفت و سخت ایرانی که شبیه آخرش میشه ایتلر اون رو تشخیص کنه. این نیست. چند نفر اگر در دوره جنگ
نداره قدرتی در ایران طرفدار داشته، مثل هر نظام دیگه میتونه تو کشور دیگه طرفدار داشته باشه. این دلیل نیست که نسیونالیسم شما نمیشناسید. نسیونالیسم ایرانی کسی میشناسه که تاریخ جغرافی، تاریخ ادبیات ایران، تاریخ فلسفه ایران، جامعه شناسی ایران در تمام قرون نگاه کرده باشه، خونده باشه، زیر بالا کرده باشه، ببینه معدل اینها، معدل جامعه ایرانی چیه. من یه مثال براتون میذارم. در دوره حافظ، در دوره بین حافظ و سعدی، مثلا در دوره حافظ اتابکان توت در فارس حکومت میکرده از طرف خلیفه، تجارت بود از بغداد میامده به بهبهان، میامده کازرون، میامده به شیراز و این خط، خط تجارت معتبری بود. اتابکان که ایران گرفتن، شیراز گرفتن، حالا گفتن شما چی میخواید؟ یه لشکر جنگل به فاته چی میخواد؟ گفت ما سرد خلیفه رو میخواییم به آرابه شما باجتون باید کنید. من گفتم خب باج بگیر شما، قشون شما بیرون شهر باید باشه، دولت هم مالیاتش رو میخواد بگیره، بگیره سرد خلیفه میده. ولی شما در زندگی شهری ما ما خود رو اداره میکنیم. اتابکان قبول کرده. بین 190 تا 200 مدرسه قرآنی که امروز بدترین نوع آموزش داره در اون زمان ایجاد شد و بود. توش فلسفه یونان درس دادن، بعضیا فلسفه هند درس دادن، سقراطیون بودن، اسلامیون هم بودن، قرآنیون هم بودن. یک بار در اون دوره شما نمیبینید که ایران بین این مدارس بحث هست ولی کشت و کشتار نیست. چند کتاب در این زمینه هست که حالا جاش نیست از این صحبت را بخواستم بگم که روی ایرانی، ایرانی فارسی همیشه بر عفو و انسان دوستی بوده. روی این روحی است که سعدی میره به دربار اتابکان و میگه به نوبت است ملوکن در این سپنج سرای، کنون که نوبت توست ای ملک به عدل گرای. کسی میتونه بره به درگاه سعودی و با اینطوری حرف بزنه؟ نه. وزی مثال ها فرا بود. این را که اشتباه کردن ده. ما یه ملت ایستا و مستقلی هستیم، به طور ابتدایی، به طور غریزی وطن پرستی. سالهای دو هر چقدر میخواد در خارج بمونید. مرحوم جوانزاده 103 سال عمر کرد، نویسنده صدر مشروطه بود. گاهی وقتا کتابش توقف شدن، گاهی وقتا کتابش ایش کردن. اول کتابش که توقف شدن همون یکی بود، قصه یکی بود، یکی نبود بود که چیزی مهمی هم توش نیست. تازه توی اون کتاب قصه های زده خودگر رفت. آخرین کتابش که توقف کردن خلقیات ایران بود که انتقادش از اون چی که دیده نوشته. ولی این مرد که در ایران ثبتی نداشت و در سازمان دفتر بین‌المللی کار میکرد، در تو میکرد، وقتی که در سن 100 سالگی میخواد کتاب خونش رو بده به این و اون، مشورت میکنه با چند ایران شناس، تمام زندگی و کتاب های قیمتی و خلاصه 3000 جلد کتاب بوده پیشه بدید به دانشگاه تهران، یک قران هم نمیگیره. ایرانی اینه که انتقاد میکنه آزادی بیان داره، این سعدی که اونطوری حرف زده، این حافظ که اونطوری زده، این فردوسی که اونطوری حرف زده، حرفاشو میزنه ولی سر فرود نمیاره. به همین دلیل محمد رضا شاه در قاهره به من گفت کسانی که کاسه گدایی پیش بیگانه میبرند آبروی ایران و مبارزه را میبرند. و ما رو این یک جمله میتوانسته یه نهضت و مقاومت در خارج درست کنیم و نکردیم. مراد من دفاع از شخص است، مراد من دفاع از گفته است. گفته ای که وقتی گفته وحشت بزرگ که هیچ کس نگفته بود جز توی اندیشمندان که ما نوشته بودیم، اینو کسی نگفته بود. وحشت بزرگ امروز هست، نگاه کنید. یک رئیس مملکت
پسرش وزیر جنگ، ولی عهدش همه کاره آقای نایف. هر کی درست میکنن که آقا وضع خرابه، امریکایی ها مارده ها کردن، بنابراین داعش خطره، ایران خطر اوله. اول از همه درون مملکتمون رو ما صاف و صوف کنیم، یک ضرب شست نشون بدیم با کشتر 47 نفر. کسانی کشته شدن که سنی هن اکثر اون، یعنی 90% این 47 ها شد 5-6 نفر شیعه بوده و که سنی هن. در میان اینا 3-4 تن صاحب دارن تئوریسین سنی ها هستن. در تاریخ اسلام معمولا به صاحب نظران اعدام نمی کردن. در تاریخ سعودی معمولا تئوریسین اون های که صاحب نظر بودن در دید اینا رو اعدام نکردن. ابی سعود این کار کرد برای که اونها انتقاد می کردن از نظام سیاسی. نظام سیاسی اینا نظام دینی نیست. نظام سیاسی یعنی سران قبیله با 600-700 نفر از این شاهزاده ها که میگویند که حقوق شیعه با سنی مساوی نیست در قانون ما. یعنی اگه پست خالی هست اینا نمیتونی به شیعه، اول باید بدید به سنی، بعد اگر نبود چی باید بدید به شیعه، اونم با حقوق چند کرد. این تبعیض باعث شد که در منطقه الاحساء شورش های از 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال پیش این بحرین پا بگیره. من نمیگویم که دولت ایران محصر را بوده، دولت ایران یه شعبه یه شاخه داشت در اونجا به نام خط امام. خط امام همون کارهای کرده در ایران بعد. یعنی اولین کسی که علیه سعودی ها حرف زد این النمر، النمر باقر نمر که اعدامش کردن و به عنوان رهبر شیعیان که رهبر درجه دوی بود، این نبود. اولین کسی که گفت سعودی ها تارک دینند، یعنی دین رو ترک کردن، داعش بود. البغدادی سنت بهش گفت و اونجا القاعدی ها و شاخهای مختلفی که بودن و زهرانی و خیلی کسان دیگه سقابل دارن و کسانی که تو زندان بودن اعلامیه های فرستادن همین 47 نفر که سنی بودن و گفتن که خانواده سعودی ترک دین کرده برای که به ما حمله میکنه، که مسلمانی به مسلمان ها حمله میکنه ولی فلسطین رو کمک میکنه. مثلا دهه هاست که فلسطین استقلالش نداره اونطوری که باید باشه. دو، دستش در دست کافران یعنی متحد امریکاست. سه، ثروتی داره که با تبعیض توی مملکت سرمایه گذاری میکنه. رابطه این نیست، اختیارات تمام درآمدی که داره دست یه نفره. این رو در 26 ماه دسامبر و کمی قبل از اونش اول با اشاره این رو بغدادی شروع کرد. نمر آدم تندی نبود، میشه گفت یه آدم برهمزن نظمی بود توی جلسه تو نوتاش شلوغ بالا کنه. اتهامش اینه که در قوم درس خونده. خیلی از روشنفکران عربستان سعودی در درد کفار درس خوندن و دیپلم گرفتن. در عربستان روی کشور دو جمعیت 18 میلیونی 2 میلیون شیعه است. یا باید 2 میلیون شیعه رو کشت یا وقتی یه شیعی میخواد درس بخونه میره کجا؟ میره پیش مدارس شیعی. مدارس شیعه 100 سال پیش در نجف بود، بعدا الان در 50 سال اخیر 60 سال اخیر در قم بوده، یا در مشهد یا در اصفهان. و شیراز خیلی ناچیز. این بهانه نیست. میگم اگر شما به قدرت سعودی جسارت کردی و قدرت قدرت سعودی قدرت دینی هم هست برای اینکه ما نگهدار
حرمین شریف یعنی مکه و مدینه هستی. به این استدلال اینها رو میکشن. اینها ظاهر قضیه هست. بنابراین برای اول بار سنی ها سنی ها دارن میکشن. این کشتار همونطور که افترم بعید عجیب نیست. و تا کی روش روی این کشتار رو، این خوی تند رو، این عادی کردن کشتن رو، این دست و پا زدن ها، این نه حبس کردن زن ها رو کی تو دنیا چه رسیداشو در نیاوردن از زبان یالتا تا به حالا که قراردادی بین عربستان بسته شد در جده با روزولت. رسانه های غربی رو عربستان سعودی خریده کم و زیاد، تعداد روزنامه هایی که فقط بودجه شو ظاهرا نهی که فلان پرنسه روی تحقیق کنه این حال خریده. در نتیجه اون که در عربستان گذشته از سال 45 که امضای قرارداد شده تا 3-4 سال پیش پرده پوشی بود. یا شما شدیده یه انتقاد واقعی از نظام عربستان بشه در حالی که همه کشورها رو انتقاد بکنه. همه نواخر یه آقای برداشت مقاله نوشت در روزنامه لوموند که روزنامه معتبر دنیاییست، خطاب به دوستان عرب ما، ما مرادش عربستان بود، که اینطوری کنه اینطوری کنه این تبعیض‌ها رو برداره تلن زیاد با. ده ها نامه رسید به روزنامه که دوستان عرب قابل دفاع نیستن، اینها سلاخن، اینها قصابی میکنن آدم ها رو. صدا در آمد کساری که این از نامه ها دو سه ست چاپ میکنن، تلویزیون، رادیو، دستگاه های غرب در خارج، در تمام کشورهای غرب عربستان اینها رو میخره. به بهانه ایران میخواهد درونش رو تصفیه کنه، به بهانه براشی تشیع عربستان رو که خب اشغال کرده اون که 2-3 ساله این کنه، برای این که این دفعه بود اینطوری آمده به قول نایف که طراح این طرح بوده، چون طراح نایف بود ولیعت و مجری پسر سلمان بود که این کار کرد. این یه ضربه شاید برای کسی رو بترسون، یه کودتای داخلی خودشون برای علیه فقط بیشتر، یعنی 42 تا سنی و 50 تا شیعه. اینجاست که عکس العمل این شیعه سعودی در ایران به نظر من درست فهمیده نشد. کسی در کشور خودش یه خطایی میکنه، اجازه بدید از دوز حقوق بین الملل عربستان مسئول حقوق بشره، رفتی به ما نداره. به همین دلیل روحانی سعی کرد به یه شکلی بگه این قابل تایید نیست، رفتی سفارتون رفتی شدی در ایران. چرا؟ مگه دفعه اوله سفارت ازدیکار آتش شدیم، زیرگو کردیم، حبس کردیم، زندان کردن، بعدش این نوبات انگلستان شد، حالا نوبات عربستان. چیزی تازهی در ایران نیست. اونا که این کار بکنن کی هم؟ اینا همون هستن که از طرف آیت الله های درجه یک فرستاده شدن به سوریه، فرستاده شدن به لیبی، فرستاده شدن به قول آقای چمران به چیز، به مصر، فرستاده شدن به لبنان، تعلیمات اخوان المسلمینی دیدند. تعلیمات اسلامی همیشه در رقابت با وهابیه، ولی با همون خشونت بوده. وقتی مرسی اومد سرکار چکار کرد؟ تمام فرمانده ها رو کرد تلفی یا اخباری. صحبت از نیست که آقای مثلا فرض کنید سیسی حق داره کودتا کنه یا نکنه، اینو من نمیگم. من خواهم بگم که فرهنگی که از توی وهابی و از توی اخوان المسلمین اومده فرهنگ خوره، فرهنگ قبیله بیه هم اداب اسلام. و در آغاز انقلاب در ایران اگر فشاری وحشت بزرگی استقرار پیدا کرد ده سال اول،
که اگر جنگ عراق نبود بدتر از اینا میشد. این دلیل اونی که مجریان از سر تا زیر همه شد دست خود از کشور فلسطین و لبنان و اینجور جاها رفتن دست خوندن، تعلیماتی دیدن، غیر از کسانی که تعلیمات چپ هم داشتن و به صورت دیگه به اونا کمک کردن. خب حالا باید ببینیم که عربستان که برای اولین بار کارهایی کرده، سونی کشته، نظریه پرداز کشته، اینها هدفشون چیه؟ هدف غرب چیه؟ عربستان میخواد به دولت امریکا بگه من از لحاظ نفتی با تو در میفتم، تو نفت شنی شیستی درست کردی و های و های نفت وازه پایین به 36، با این 36 من امسال تعهدات خودم رو در قبال جامعه خودم یا در تعهداتی که داشته نمیتونم انجام بدم، بنابراین من انتقام میگیرم. در حالی که ضمناً دولت امریکا میگه با روابط دوستانه بوده با عربستان نگهمی داره و شو چه و بریم به سمت نصیحت، و خدا میدونه که الان چند صد نمیگه چند ده مأمور دیپلماتیک از طرف اروپا و امریکا در جهان اسلامی دارن تماس میگیرن، بلکه فتنه بخوابه. و اگر میبینید دولت ایران از یک طرف در نطق اولیاش رهبر گفته که اینها انتقام الهی خواهند دید و نگفته که ما انتقام نظامی میگیریم، این به این دلیلی که باید کم دود بکشن، زیرا ماه مارس نزدیکه و موعد پرداخت پول با ایران هست. ایران نباید تند بره، ایران نمیتونه تند بره. دو، ایران یه گرفتاری داره و عربستان از لازم نفت. عربستان آمده و اوپک در قبار برای که آمریکا را اذیت کنه در اوپک گفته سقف تولید آزاده، یعنی هر چقدر میخواید ما تولید کنید. در گذشته 30 میلیون بشکه در روز بود. دولت ایران اعتراف کرده که ما اگر تحریم ها لغو بشه ما این کار نمی کنیم، وارد گفتگوی شما اشتباه می کنیم، چون کار قیمت نفت میارید پایین. وقتی قیمت نفت مورده دولت ایران از اداره امور مملکتش که عاجز می مونه و نفت درآمدی نداره. الان اختلاف اساسی بین ایران و عربستان مسئله مکه نیست، مکه شیعه و سنی نیست، مسئله اساسی دو قدرت سیاسی است که این دو قدرت و سر فروش نفت اختلاف دارن. ولی چه کسی باعث این شده؟ اون کسی که یک کاری کرده که نفت تنزل کنه، اون کس چیه؟ ظاهر بازار دیگه، بازار نفت، بورس نفت است. اونا باطلش شده که واقعیتیست که امریکای وارد کننده صادر کننده شده و تمام کشورها مثلا روسیه، ایران و دیگران ضرر کردن. ایران چه فکر میکن؟ قیمت متوسط که نگه دار کنندن این بحث کارشناسا گفتن تا 50 دلار، بین 50 تا 80 دلار برسه، و با رابطه خوبی که ایران با شیعیان دولت شیعه عراق ممکنه داشته باشه، این دو قدرت اعتراف کنن جلوی توسعه قدرت کاذب عربستان رو بگیرن. اگر دیدیم که عربستان 7 سال تمام با نوریال ملکی دعوا کرد، برای اینکه نوریال ملکی واقعا یعنی پرورده ایران بود. اگه میبینید که الان به خصوص این عراق بارها میگه که ما فهمون خلاصه ما این اون گذشته عمل نمی کنیم، با ایران اختلافاتی داریم، حرف میزنه راجع به موضوع، برای اینکه میخواد خطر عربستان از سر خودش رفع کنه. بنابراین مسئله نفت زیر این کاره، ولی مسئله نفت که در زیر این کاره و قدرت ها تراس های بزرگ در امریکا این تصویر گرفتن، هدفشون چیه؟ هدفشون اینکه هم ایران ضعیف بشه هم عربستان. عربستان با پولی که داره مدارس قرآنی تشکیل کرده، بازی جهاد شده و خیلی شیوه های غلط اجتماعی داشته، بنابراین پول زیادی مصرف کرده، باید اینو تعدیلش کنن. دولت ایران نباید پول زیادی که دستش باشه و نون بخور و نمیر به اندازه دستش باشه، اون به شرطه که خوش اخلاق باشه، قراردادش چیز کرده باشه.
در قرارداد وین نکاتی هست از جمله اینکه ایران نباید جنگ دیپلماتیک در خاورمیانه راه اندازه. به همین دلیل که آقای رهبر به نام خدا حرف میزنه. یا طور در انتخابات آقای رفسنجانی گفت تقلب شده ولی من شکایت نمیکنم واگذار به خدا میکنم. هر وقت یه مصلحتی در کاره اینا واگذار به خدا میکنن. ایشون واگذار به خدا کرد این دفعه. رهبر مقام غیر مسئوله، حرفشو میزنه، فوششو میداره، دولت میگه این قابل توجیه نیست که شما سفارتو خراب کنید. و بعد هم آدم میتوسن که جلو اونا رو بگیرین، یه خورده هم چیز نمایش چیزی. چه کسی آدم میتوسی که روز سفارت خونه؟ سپاهه، سپاه دستی کیه؟ بس رهبره. بنابراین این بازی رو در ظاهر بگیرید، در باطن مسئله نفت. امروز جراید اقتصادی اروپا امریکا می نویسن که نفت عربستان سعودی نفت خودش رو به صورت برادری می فروشه، یعنی مثل دست فروشا، یعنی می خواد چقدر اینقدر تولید بکنه که خودش تو بازار تولید. و هدفش از این بازاریابی جدید این نیست که نفت فقط بفروشه، می خواد با مشتری های ایران رو از دست ایران بگیره. مشتری ایران از جمله هنده و اندازه یک کشور دیگه هم هستن. اینا رو کارانو که دقیقا چقدر به چه کشوری میره به چونان تولید ایران زیاد نیست. اگر ایران فردا مثلا لغو صورت بگیره نمیتونه با نفت 20 دلاری کاری بکنه. چاهای عربستان سعودی مأمورن، آمادن، با بهتر تکنولوژی ها دارن انجام میدن. ایران از تکنولوژی عقب افتاده، باید تازه سرمایه گذاری کنه. اینجاست که ما بایستی مسئله رو از دید غربی ها ببینیم. در این غربی ها کسانی هستن که با عربستان میلاسن بلدی، برای که برای مبارزات و جنگ های ضد تروریستی که میکنن به پول عربستان احتیاج دارن. یکیش فرانسه است. خب آلمان به یه آقا مشتری همیشگی من برای اسلحه عربستان سعودی بودی، من رابطه خوب نگه میدارم. بنابراین وقتی نگاه میکنی چی که تغییر نکرده، غربی ها تشته جذب پول امارات و عربستان سعودی هستن. در داخل تمام نظام های بنیادگرای اسلامی مورد انتقاد غربه. در این میان افشاگری شروع میشه از طرف داعش که شده الان رقیب منحصر به فرد عربستان. و داعش یک کشوریست که مرز نداره، تو خلیفه میگه هر جای دنیا یه مسلمون باشه او تابع منه. چون عربستان این صفت رو نداره، تارک دینه و تر دین رو ترک کرده، بنابراین مسلمون نیست. نه این اتهام کمی نیست. دومی که بعضی ها در خارج شیال بکنه یا در خارج از سیاست و دولار سیاست فکر کنه عربستان سعودی کشور امن نیست. نه در داخل عربستان سعودی خود سنی ها سریحا میگن که ما با نظامات با تصحیح بشیم و نمیتونیم اینجوری باشیم. این فرانس ترکی میگوید این مملکت باید به قطعات مختلف تا چیشه و جدا جدا ایالت اداره بشن. یه نوع اقتصاد ارشادی یا دموکراسی ارشادی یواش یواش توش وجود بیاد. سیاست چند 50-60 ساله عربستان مورد انتقاد شدید هست. 70 ساله که این گرفتاری هست. حالا تفسیر در تاریخ کارشو کرده، نمیشه صدام دیگه محاکمه کرد، نمیشه روزولت محاکمه کرد، نمیشه حتی با کربوش رو تمیشه چیز کرد. چه باید کرد؟ باید روشن دید به این که اگر کسانی میرن در سفارت عربستان کار خلاف قانون حقوق بینومنان رو انجام میرن، چون سفارت در هر کشوری ملک تلق اون کشوره. دو ساعت سه ساعت پیش من شنیدم که در یمن سفارت ایران بمباران شده. درست است و درستی، چون با پروید صحبت کرد روزنامه‌نگار
موشه. ولی این درست است که ایران بمباران شده. در ایران وقتی سفارت امریکا یا انگلستان تو میشه ایران عربستان، به خاک اون کشورت کسارت شده. اینها رو پرونده شو از دارت حقوق بدوندن بسته نمیشه. یک روز میگم اگر شما تجدید رابطه میخواید با دنیای کنار دنیای ما میخواید زندگی کنید، این کار کردید. کاردار جدید سفارت انگلستان در تهران مجددا رفت اونجا، میگه ما ویرانی ها ویرانگی هایی که به وجود آمده وسیله بعض عناصر ایرانی اینجا رو شکستن سوختن آتیش زدن اینا در حدود نمیدونم چند میلیون ما تموم شده که 2 میلیون دلار، ما از ایران قرامت نخواستیم. خوب ترجمه کنید. یا الان قرامت دارد بیشتر میگه به هزینه خودمون انجام دادیم، چون شرایط مساعد این نیست که الان از ایران شکایتی بشه. ایران تحت نظر هست به وسیله قرارداد وین. بنابراین ما اگر بخواهیم که سر به سر ایران بذاریم تبدیل میشه به یه عربستان ثانی. بایستی ما هوشیارتر بذاریم تا ایران ببینیم قابلیتش برای ورود به جامعه ملل، برای سرمایه‌گذاری درش از طرف جامعه قبل، از طرف سازمان جهانی انرژی اتمی تأیید میشه یا نمیشه. اگه تأیید شد اون وقت وقتی اینها رفتن سرمایه گذاری تاز شد، میگه آقا یه پرونده هست به نام تعدی به سرزمین ما که سفارت اون بوده، اون وقت میان حرف میزنن. اگه نخواستن بکنن سرمایه گذاری های بزرگ به خطر بیفته. ولی الان موقعش نیست. کارداره که الان در تهران هست قبلا در قطر بوده، مسائل خوب میدونه. سلام مغلی، ما با حضیل خودونی ترمیل میکنیم، سفیر هم هنوز معرفی نشده. اونها درست کار میکنن، قانونی کار میکنن، اینا مذهبی کار میکنن. این که در سفارت میره مثل این که رفتن سفارت انگلیسی امریکا برابستان که میکنه، این خلاف قانونه. ولی روحانی چنان در فشار هست و انتخابات هم نزدیکه، میترسه یا رای بیاره یا نداره. این میکرده که افکار متوجه نشد، میگه قابل تأیید نیست. حالا از جا میگن چند نفر رو گرفتن دادگاهی میشن فلان میشن، نه خب انشاءالله نتیجهش رو خواهیم دید. دو اتهام به عربستان زده شده. اول از طرف داعش تاریخ دینه، یکی از طرف دیگه حقوق بشر. صدا شما شنیدید؟ من 2 ساعت و نیم در گوشه یه روزنامه فقط دیدم که گزارش ساده ای داده که بله 47 نفر اینطوری شده شد در ماشیده نظام عربستان سعودی، در حالی که اگه مثلا یه اتفاق یه جایی می افتاد صفحه های روزنامه رو فور می کردن. بایستی ببینیم که ایران اصلا من نظامی نشون میده یا نمیده. اگر ایران بره به سمت دریافتش در ماه مارس، ممکنه که کوتاه بیان موقتا. اگر ایران سر خود حمله ای بکنه، همون اشتباهی کرده که عربستان سعودی کرده، چون عربستان سعودی اونا رو کشته امر داخلی بوده، مثل اون وقتا که نظام ایران دلگره آدم ها رو میکشت، امر داخلی بود. اما اگر یک چون بعضی جرائد نمیسن احتمال داره که اکسالعمل نظامی از سوی ایران دیده بشه، اگه این اتفاق بیفته ایران اشتباه کرده، چون دنیا نمیره به سمت مذهبی شدن، دنیا میره به سمت رفرم مذهبی در همه جای دنیا. دنیا نمیاد تجارت دنیا رو از قانون داره امروز ببره به سمت بیقانونی. دولت ایران رو بردن با مذاکره به سمت قانون، قربت قانون. بنابراین باعث این اکسال اولها رو خیلی درمون بهش خوش نباشه. در تهران روزنامه افراطی، وطن امروز، کیهان، اینا یه چیزهایی می نویسن تا میگن که آقا ما اصلا با 400 تا کشته دادیم توی چیز مکه و امسال بین حجاج 400 تا شیرونی بوده و این 400 تا برامت داره فران داره اینا رو. اینا در این که عربستان مدیریت نداره، میرن رو تز مدیریت بین المللی مکه و مدینه.
ممکن نشه یا بشه. اگر که عربستان سعودی یک سلسله کارهای دیپلماتی را کنیم، یک حسنیتی به ایشون نده نسبت به چیز، مشکل این است که انتخابات ایران از یک طرف، انتخابات امریکا از طرف دیگه به اوباما اجازه نمیده خیلی علنی عمل کنه، ولی گروه دیپلمات ها مشغول مطالعه هستن. الان ترس از ایران از بابت اینه که عربستان روابط رو قطع کرده. شما بهتر از من میدونید، حتما با تهران در رابطه هستید، حتما میبینید روی انتنه تمام واردات ما، واردات عمومی ما از طریق شرکت های مقیم اماراته. و یه مثال به شما میدم، برای من تلفن کردن از تهران که مدت 12 روز به ریل آلودگی هیچ کس خارج نشد از خونش، یعنی اونایی که میتونستن خارج نشد. وقتی یک دفعه یه خود کمکی برف آمد و فلان که هوا خوب شد، مردم از خوشحالی همه هم دیگری دعوت میکردن. و این آدم به من میگم در یه جلسه که 35 نفر مهمون بودن، سکوت مرگ بود. نصف از اینا تاجر بودن، بینیم دوسته چی کار فرده چی کار بکنیم، همچه جنج وارد نمیشه. با این چیز فلان نگاه کنید، آخه شوخی نیست. کویت، قطر و دیگر کشور، سودان و دیگر کشور که الان فاصله گرفتن با ایران، تجارت ایران رو واردات رو به خطر میندازه. چون واردات رو خطر میندازه، کمپانی های ایرانی که یه وقتی به عدد 600 خورده بودن در خاک امارات متحده، الان نمیدونم اینها چجوری امورشون میخواد بخواد، تمام سفته هاشون نکول میشه، تمام اعتبارشون تو حاصل گرفتاری بزرگ پیدا میکنه. این قدم اول دیپلمات ها این است که قطع رابطه سیاسی که عربستان ایران کرده شکسته بشه. عربستان سعودی هم میگه که شما با ایرانید، همیشه دفاع میکنید، منم مقابله میکنید. اگر عربستان زیاد مقاومت بکنه، نرم نیاد، کنار نیاد با این دیپلمات هایی که الان دارن روش کار میکنن، یقین بدانید یک فتنه دیگری در عربستان به وجود خواهد آمد. یادتون باشه این جستی که عربستان از خودش نشون داد، این حرکت کشتاری که نشون داد، سابقه داره. در 2007 در 2009 ملک عبدالله به امریکا گفت سر مار رو قطع کنید. نمیدونم با بیاقای گرداز نشست و برخواست داشتید یا نه، ولی وقتی یه عرب میگه مار، یعنی توی کاروان تو راهی که میره با مار برخورد کنه، ما ایرونی های چیزی به چیزی خرافی داشتیم که اگر مار سر راهتون آمد خوشبختیه. به همین دلیل یادم میاد وقتی به تحقیقات روستایی میرفته، یه دفعه با جیپ راننده ما یه ماری رو کشت توی جاده خاکی، و بعد دادگاه گفتن شما این کشتی، شما بعد فرتوشن به دعا کردن احسان که شما برای شانس بزرگی در مقابلتونه. حالا این اعتقاد در عربستان اینجوری نیست. در عربستان میگه که مار که آباد یا باید بکشیش یا کشته بشی. اینجا فرهنگ مدارا، فرهنگ تفسیری وجود داره، فرهنگ فاتحیته اختلو. عربستان در این دو سال ملک عبدالله که یک ملک نرم خوی بود میگفتن، منظورش معرفه این بود که ایران رو نابود کنید، سر مار رو بزنید. این مار همونه که اومده تو بغداد، رفته توی دمشق، رفته توی لبنان، توی بیروت، منظور از اون بر میره توی یمن. این منظورش این بود. چون این سیاست با سیاست مذاکره اوباما تطبیق نمی‌شد، در نتیجه اجرا نشد. اوباما امکان نداره یادمی که جایزه صلح داره بره به اون سمت. آره، اگر که نگاه کنیم به فردا چه می شود، یکی مسئله روابط قطع رابطه است که خیلی مهمه. ایران نمیدونه چه کار کنه، عربستان هم نمیدونه چه کار کنه. ولی یه اتفاق دیگه هم هست. در ماه اکتبر گذشته یادتون باشه، در مورد پرونده سوریه، ایران و عربستان رفتند در ژنو و سر میز مذاکره نشستن با هم دیگه، دو تای روبرو شدن.
خب حالا جلسه دیگه که در حدود 26 و همین ماه هست چه خواهد شد؟ پس مذاکرات عقب میفته. برای ایس و بیس دولت امریکا نمیتونه علنا کاری بکنه، دولت اروپایی نمیتونه چی کار بکنه، دولت روسیه مسلمن با صحبت با آقای اوباما، مسلمن صحبت با گرستان اروپا آمده میگه من حاضرم میانجیگری کنم. بسیار خوب، میانجیگری ایشون برای چیه؟ ایشان موقعی که قیمت نفت نزول کرد رفت به عربستان گفت شما برید به سمت تولیدی بیشتر. عرب گفتن نه ما غربت وضع بازار رو نگه میداریم. امروز که بازار اوپک تصدیق کرده که بره به سمت آزاد کردن شیر نفت رو باز کنن، هرچی بیشتر تولید کنن تا قیمت امریکا شکسته بشه، تا امریکا ضرر کنه، دولت روسیه میگه من هم هستم، من شبه رو به هم آشتی میدم، من هم با ایران نفوذ دارم هم با فلان، حالا این میخواد آشتی بده تا حیثیت تازه پوتین باشه. این که پذیرفته باشه، اگر پذیرفته باشن یه خطری هست در ازاز روانی در جامعه ما، اونی که مردم وقتی که در شیعه عراق در پروار واتربوش چی شد، حکومت شیعوی رو کار اومد، خیال کردن موجز آیت الله سیستانیه، نه موجز اشتباه امریکا بود که حکومت مذهبی رو کار آورد. من نمیگم سنی باید باشه، من میگم حکومت نه سنی در میشنسه، دموکراسی در انتخابات نه سنی میشنسه نه شیعه، با ترکیس رعی خودشو بده. این که ما در ایران داریم یا در عراق داریم حکومت مذهبی است. آقای بوش مده بود دموکراسی است. این که تقریبا حرف آقای آیت الله سیستانی و رهبر شبیه به همه. مسکو در حال حاضر میگه عربستان ریاض نظرتون چیه؟ روزنامه نگار سکوت میکنه، محکوم نکرد. مسکو نگفتی نمار چی، بلکه میدونی دخالت در امور دیگریه. واشنگتن با وزرا خارجه ایران و عراق تماس گرفته که آرام باشه. هر شکل آنکارا طرفدار روسیه است، طرفدار ریاض، طرفدار عربستان سعودی است. دمشق هم که در راستای تهران کار میکنه. تمام اینا سرگیجه گرفتن، بنابراین کسی که در این قضایی برنده شده داعشه. داعش اولا اتهام همه اینا رو به جون هم انداخت، دوم اتهام زد به عرب سعودی ها و گفت شما تاریخ دین هستید. نتیجه در جامعه اسلام میگن ما به این خلیفه گوش بدیم یا ابی سعود. میگن ابی سعود یه خاندانه، اون میگه من خلیفه هم. محمد جانشین تایید نکرد، سعودی ها جانشین تایید میکنه، میگه اون نماینده دین نیست. اینه که ممکنه که یه اتفاقات تازه باشه در عربستان، ممکنه تازه باشه که هر شیعه میگن این عضو ستور پنجم یعنی جاسوس ایرانه، هر کی یه سفر کرده باشه به ایران همینطور. این گرفتاری ها هست. فراموش نکن که سودان که امرو قطع رابطه کرده با ایران تا سال 2014 دست ایران بود، عربستان خریدش، حالا دست عربستان. پس ما باید توجه داشته باشیم که بعد انقلابی جامعه ایران فروکش کرده، مردم خستن، روحان خسته تر از اون چیزن که روحانی اشاره میکنه. امروز تمام رجال ایران در تماس با هم، رجال سیاسی رهبران اسلامی رو دارم میگم، و من از بعض محافلی که شاید معتبرم نباشن ولی به حال به گوش میرسونم که حتی بعض سران اصلاح طرف در ارتباط است با قرد. بسیار این عوامل فرصت اگر بده برای تحریک در داخل جامعه شیعه است. در جامعه شیعه در عربستان سعودی راه افتادن و مرگ بر خاندان سعودی گفتن، یعنی در عربستان سابقه نداشت. وضع این است. در قطیف تظاهراتی شد علی خانواده ملک سعود، علی سلمان. از طرف دیگه در این خانواده رقابت شدید هست. ولی ولیعت
و بین پسر سلمان که وزیر جنگ هم هست. وضع به سود داعشه. و همین دلیل تونتون میگردن که هر روز هواپیما یه سیر کشته بود که بگن ما امروز مثلا 20 نفر 200 نفر 400 نفر کشتیم. ولی داعش فقط سوریه نیست، امروز در نقاط مختلف دنیا جون گرفته. تمام دنیا اگر در حال بسیج هستن، من تو صداشو در نمیارم، تمام دنیا در حالت بسیج هستن که بتونن داعش رو چیز کنن و عربستان رو گرگون دگرگون کنه نظام. اگه خودش نکنه دگرگونش کنن. دنیا عجیبیش. اون طرف رئیس جمهور کره رو دیدی که پوز میده که من بمب هیدروژنی دارم، به دلیل اشتباهی که کره رو تقسیم کردن. اونم یه داستانی که این طرفش هم بغدادیه که طرفدار دگرگون کردن کل نظام های اسلامی است. و وسطش هم یک کشورهایی هستن با نظام اسلامی انقلاب زده. ایران الان نمیتونه دست از پا خطا کنه برای که دست و پاشو بستن. بنابراین بایستی در این بقای آرام و آرام را و بدونیم که یه مسائل ظاهری هست اسمش شیعه و سنی و اینجور چیزا، که مثلا هیجان آمیزی هست مثل بمباران سفارت ها یا تظاهرات، یه مسائل باطنی هست رقابت در مسئله فروش نفت عربستان، یک چیزی دیگه هست که غرب میگوید کل این نظام ها باطل هستن ولی صداشو در نمیارن. حرف زدن قدر طولانی شد آقای بیوانی، خیلی ممنونم که تحمل کردید. اما من میدونم که آیا نمیدونم آیا همه سوال های آقای بیوانی جواب دادن یا نه. اگر جواب دادن یاد داشت رو کنن ایشان به من تذکر خواهند داد و من در جلسه دیگه جبران خواهند داد. بسیار سپاسگزار قربان، ممنونم آقای دکتر، سپاسگزارم از شما. به هر حال صحبت آقای ودیعی رو با هم شنیدیم، یک تاریخ مفصل از اتفاقاتی که آثارش را امروز توی منطقه میبینیم، نقش داعش در رسوایی ایران و عربستان. به هر حال اگر این برنامه مورد توجه شما واقع شده است، اصلا لطفی بکن و لینک برنامه را از طریق فیسبوک و توییتر و گوگل پلاس برای سایرین بفرستید. آدرس ما در همه این شبکه ها، هم از تلگرام و توییتر و فیسبوک و گوگل پلاس و غیره، همش همین میهن تیوی عدد یکه. خوشحال خواهم شد که پذیرای نظرات شما نازنینان باشم. همراه ما باشید و از کاوه نازنین هم در سایت مردمریپورت.net تشکر کنیم که لینک های برنامه رو بعضا در سایت پرمخاطب خودش قرار میدهد. از او هم سپاسگزاریم. درنگی بکنیم و در خدمت شما نازنینان برنامه رو پی بگیریم. ممنونم.